این خب قبلا راننده تاکسی بود، اتریشی الاصل آرنولد شوارزنگر. بعد زمان نوجوانی ما قبل انقلاب این پرورش اندام کار میکرد، پوستره پرورش اندامش اینجا تو این باشگاه ها میزدن. بعد دیگه یواش یواش وارد سینما شد، راننده تاکسی بود توی آمریکا. وارد سینما شد و توی سینما در دوره جمهوری خواها رشد کرد. دوره ریگان و به اصطلاح جورج بوش پدر فیلمایی مثل ترمیناتور، پارادیتور و غیره رو حتما دیدید. یک هنرپیشه غول‌پیکر. ماچو در شکل عامش میشه آقای آرنولد، انسان به اصطلاح شکست ناپذیری که باز مواجهش با تروریسم بود در زمان آینده، یعنی در بحث‌های آینده شناسی. بلافاصله ما وقتی در سال 2001 وارد شرایط جنگ جهانی چهارم و جنگ با تروریسم میشیم، از 11 سپتامبر رخ میده، برای زمین سازی ذهنی برای وقوع چیزی که خودشون به وجود آوردن یعنی 11 سپتامبر فیلم‌های ساختن مثل فیلم آرماگدون یا سری فیلم‌های دیگه‌ای که در تمام این فیلم‌ها نیویورک مورد هجوم قرار میگیره و از آسمان چیزایی به نیویورک اصابت میکنه، کار تروریستی توی نیویورک میشه. خوب زمین سازی روانی صورت گرفت. 11 سپتامبر که شکل گرفت، آمریکایی‌ها در ناتوی فرهنگی در جنگ جهانی چهارم کار مرحله بعد رو آغاز کردن. حالا اینجا دیگه دشمن جدید به شیوه جدید باید معرفی میشد. اینجا تروریسم دیگه صرفا دشمن جدید نبود، بلکه دشمن جدید اسلام بود. ببینید اینا به خود یهود ستیزی میگن آنتی جودائیسم، یعنی یهود ستیزی، ضدیت با یهود، آنتی ضدیت. یهود خودش سامی میگیره، میگن آنتی سمیتیزم، ضدیت با سامی ها. آنتی وسترنیزم، ضدیت با غرب. به اسلام که میرسن میدونید تو 10 سال گذشته میگن چی میگن؟ اسلاموفوبیا، یعنی اسلام هراسی. اسلام چیز ترسناکیه، باید ازش فاصله بگیریم. در صورتی که به خودشون که میرسه میگن از ضد ما هم دارن ما رو میکوبن، اما اسلام رو یه پدیده ترسناک معرفی میکنن، اسلاموفوبیا. لذا الغاء دشمن جدیدی به نام اسلام، اسلاموفوبیا. حالا روش این دشمن جدید چیه؟ این دشمن جدید روشش تروریسم، معرفی صحنه تمدنی تقابل. فیلم اسکندر بود، یه فیلم طولانی ساختم به نام اسکندر. نقش هنرپیشه‌ای که انتخاب شد برای اسکندر کسی بود که اصلا آدم ناشناسی بود، بعدش هم هیچ فیلم دیگه مهمی بازی نکرد. هنرپیشه فیلم اسکندر به شدت شبیه جورج دبلیو بوشه، یعنی میمیک صورتش و قیافش و کاراکتر صورتش، یعنی اون کسی که از غرب راه افتاد آمد جهان اسلام ایران رو گرفت، حوزه تمدنی به اصطلاح ایران که شهری مثل مدائن، شهری مثل بغداد سقوط کرد در همین جنگ عراق آمریکا و همون جنگ قبلی که اسکندر آمد با هخامنشیان جنگید، تا جایی که میاد میگن از ایران عبور میکنه میره تا هند. البته مبتنی بر اسناد تاریخی مقوله اسکندر مقوله زیر سوالی، چون 35 سال بیشتر عمر نکرده. در دانش نظامی چنین لوجستیکی که یک کسی این همه تو دنیا را بیفته بره جای رو بگیره محل خدشه، بعضی از باستانشناسای ایرانی هم این رو رد کردن. حالا مطرح شده که این آدم اومده دنیا رو گرفت. خود نادرشاه ما 2000 سال بعد وقتی میخواست بره هند رو بگیره، نه از یونان، از همین ایران میخواست بره، ترکیب نژاد اصل اروپایی با اصل عربی با اصل ترکمن رو صورت دادن که این اصلا بتونه دوام بیاره تا اونجا. ما خودمون در جنگ تحمیلی، من چون عضو سرویس‌های عملیات ویژه و واحدهای چریکی بودم در تیپ 66 نیروهای ویژه هوابرد، برای عملیات تو خاک عراق که میرفتیم قاطر اینجا وقتی پرورش میدادن، یعنی اون قاطرها رو دامپزشک بود که بهداشتشون رو چک میکردن، کامل جو میخوردن، پروار میشدن، با کامیون اینا رو منتقل میکردن به مرز. از اونجا ما 150 کیلومتر 200 کیلومتر خط هواییش بود، یعنی زمینش میشه مثلا 300 کیلومتر. تا برسید نزدیک موصل و برگردید، اینا اولا نحیف میشدن و لاغر، هرچی علف و چیزای دیگه هم بهشون میدادید بالاخره می‌خواستن خمپاره هم کنن، امکانات هم کنن، جواب نمی‌آورد. ما مسیرهای رفتمون کل قاطر همراهمون بود، مسیرهای برگشت اونده اون بارا رو بعد پیش خودمون می‌آوردیم. یعنی چطور ممکنه تو عصر مثل عصر امروز ما فاصله عملیات چریکی تا موصل میرفتیم، تو فتح 8 توی کرکوک میرفتیم، تو فتح 1 رفتمون کل قاطر داشتیم، تو مسیر برگشت نمیمون دست ما. چطور ممکنه مثلا کسی مثل اسکندر با اسب، حیوانی که بالاخره تو مسافت طولانی صدمه میخوره، توی اسناد تاریخی هست که نادر وقتی میخواست حمله کنه به مصر فقط چند سال وقت میذاره که ترکیب نژاد جدیدی از اسب وجود بیاره، اسبایی که مقاوم باشن، هم بار ببرن، هم مثل قاطر بار ببرن، هم مثل اسب آدم بتونه باهاشون سریع مسیر رو تاخت کنه.
حالا صرف نظر که اصلا خود مسئله اسکندر زیر سواله، اما یک چهره مخوفی به نام ارسطو هست که متاسفانه در دانشگاه و در حوزه ما این آدم خیلی بهش احترام گذاشته میشه. تو اون فیلم می‌بینید که ارسطو به عنوان استاد یک چهره خونخواری مثل اسکندر داره بهش میگه اینها ایرانی‌ها برای شاه میمیرن، ماها برای مردم. واقعیتش اینه که اصلا در تاریخ باستانی یونان و روم دموکراسی اینجوری که میگن برجسته نبوده. ما توش الان یک چهره‌ای از یونان اون روز نشون میدن که همه چیز دموکراسی بود، همه چیز به رأی مردم بوده. چون فیلم اسکندر میگه که اینا ایرانی‌ها برای یک نفر میمیرن، یعنی برای شاه، به دستور اون، به فرمان اون، به ولایت اون. اما اینجا ارسطو میگه به این فردی که در واقع به اسم اسکندر داره تربیت بشه حمله کنه به ایران. و ما در غرب به رأی مردم، برای مردم، دروغ‌های بزرگی رو هالیوود میاد تو قالب این فیلم‌ها القا میکنه. از نظر عملیات روانی فیلم اسکندر زمینه رو در غرب ایجاد کرد که القا کنه دوباره یک چهره جدید رو نیاز دارن برای حمله به شرق و فضا مساعد شد. البته فیلم اسکندر رو هم که دارن میسازن با همین فیلم کوروش کبیر رو و اینها تمام در راستای همین مطامعشون هست. تو این مسیر فیلم 300 رو 2 سال پیش ساختن که در فیلم 300 باز همین القا رو میخواد صورت بده، تخریب وجه ایرانیت ایرانی‌ها برای آماده کردن محیط برای حمله به ایران. که یادتون رفته بود قبلش فیلمی ساختن به نام یک شب با شاه، One Night with the King، که در اون فیلم که اینو من مقصود در سینماهای در دانشگاه مختلف کشور فیلم 300 و یک شب با شاه رو در طرح آنفولانزای نیویورکی تشریح کردن. یادمه که تو همین سالن هم آمدن، هم دانشگاه همدان، هم اینجا، هم دانشگاه گیلان، هم دانشگاه مختلف کشور استراتژی آنفولانزای نیویورکی رو که تبیین کردن. یادمه تو همین سالن یکی 2 سال پیش مسئله فیلم 300 و فیلم یک شب با شاه رو آنالیز کردن که اینها وقتی مثلا تو همین همدان استر زن مقدس یهود دفن شده هست و عموش مردخای، که اگه شما وارد کتب عهد عتیق بشید، کتب تورات یهودی ها 39 تا کتاب دارن. ما به هر کدوم از بخش‌های قرآنمون میگیم سوره، اونا میگن کتاب. 39 تا کتاب داره که کتب عهد عتیقشون. یکیش اسمش استره. استر همین دختر یهودیه که توی ایران بوده و نفوذ میکنه به دربار هخامنشی و در دربار هخامنشی میشه ملکه خشایار. هیچ کس به این توجه نکرده که امپراتوری هخامنشی امپراتوری یهودی بوده. یعنی از 3 نفر عظیمترین امپراتوری تاریخ، یعنی آقای خشایار، زنش و کسی به نام وزیر اعظمش، 2 نفر یعنی زنش و وزیر اعظمش یهودی بودن. عیدی تو اون داستان مطرح میشه به نام عید پوریم که این عید میگن همین 13 بدریست که الان هست تو فرهنگ ما. اولین هولوکاست رسمی اونجا این به ترجمه شده به فارسی، موجود همه جا. اگرم پیدا نکردید تو اینترنت استر رو سرچ کنید، 11-12 صفحه کلا ترجمهش. این داستان اونجا نوشته که چطور چه کلکی میزنه این استر و عموش مردخای، اینو میاره میکنه ملکه خشایارشاه و در پروسه حرکت بعدی به عنوان زن ملکه اصلی شاه وادار میکنن خشایار رو که حمله کنه به کشور یونان و به آتن. همین الان یهودی ها پشت سر امپراتوری آمریکا هم، آمریکا رو وادار میکنن که این ور حمله میکنه. 100 سال پیش پشت سر امپراتوری انگلیس بودن، 200 سال پیش پشت سر امپراتوری عثمانی بودن. اولین امپراتوری تاریخ که گفته میشه امپراتوری خشایار هخامنشیان، هیچ امپراتوری در تاریخ به وجود نیامده مگر اینکه یهود عین کنه چسبیده باشه بهش. اینی که توی همدان قبرش هست یعنی استر، زن مقدس یهوده. شما تو فیلم یک شب با شاه فیلم اینو ببینید که چطور، یعنی این فیلم اومدن ساختن، خشایار انسانی وجیه بسیار با شخصیت، حرفای دموکرات معاب میزنه که تو بیا انتظار به ما یاد بده چطور این دختره رو اینا نفوذ میدن یهودی ها. 75,000 نفر تو کتب عهد عتیقشون اومده که از خشایار اجازه میگیره ملکه استر. 75,000 نفر رو در یک روز میره میکشن. خودشون این عدد رو دادن. یعنی اولین و بزرگترین هولوکاستی که در تاریخ رخ داده توی خود کتب عهد عتیقشون هست. توی فیلم یک شب با شاه این اومده. حالا داماد مقدس یهود رو چی میشه که هالیوود یه دفعه میاد تو فیلم 300 یک چهره مخوفی ازش ارائه میکنه؟ این دیگه جای بحث داره که جداگانه باید بهش بپردازیم. ما البته المان‌هایی که از فیلم 300 گرفتیم، فیلم 300 یک فیلم عاشوراییه. 14 المان ما تو این فیلم تعریف کردیم، تبیین کردیم که آمریکایی‌ها بعد از شکستی که اسرائیل از